هواپیمای مختلف میمدن، هواپیمای عراقی در نقاط مختلف میمدن که به مرز ما نزدیک بشن، با حضور ما میرفتن. 15 بارون پرندش هستن، مشغول بمبارون بیارین که 270 شما هستن 30 مایل. تو برگشت بودیم که رو گیلان غرب ما متوجه شدیم یه هواپیمای تانکری که دبل رول هست، یعنی هم میتونه به F-14 هم به F-4 بنزین بده، رو گیلان غرب داره پرواز میکنه. جناب علی مازندرانی توی 20 آذر 1330 توی بازارچه سعادت تهران به دنیا اومدن. پدر بزرگوارشون اسمشون رو گذاشتن فریدون، با الهام از اسطوره‌ای که ایران رو از دست ضحاک نجات داد. انگار که سرنوشتش از روز اول با مبارزه برای میهن گره خورده بود. از همون بچگی عاشق آسمون و پرواز بود. چرا؟ به خاطر اینکه وقتی که هنوزم 10 سالش نشده بود به همراه پدر به فرودگاه مهرآباد رفت. میخواست ایشون رو بدرقه بکنه برای اعزام به دوره‌های نظامی داخل آمریکا. توی فرودگاه مهرآباد چشمش میخوره به هواپیماهای قدیمی و همونجا خودشون میگن که اون لحظه است که من فهمیدم میخوام خودم هدایت یکی از این غول‌های آهنی رو به دست بگیرم. بعد از دیپلم علوم طبیعی اول تصمیم گرفت که وارد هواپیمایی ملی ایران بشه، اما یه چالش بزرگتر پیش اومد: آزمون خلبانی نیروی هوایی شاهنشاهی. با شور انگیزه رفت برای آزمون، معاینات پزشکی و آزمون ها رو پشت سر گذاشت و بالاخره اسمش توی لیست محدود قبول شده ها قرار گرفت. تیمسار فریدون علی مازندرانی با عشق به پرواز هما رو رها کرد و راه دانشکده خلبانی نیروی هوایی رو پیش گرفت. و اما بعد از اون دوران آموزش و پروازهای حرفه‌ای جناب علی مازندرانی شروع شد. پایه‌های لازم رو همینجا توی ایران گذرون: زبان انگلیسی، مقدمات خلبانی و پرواز با هواپیمای پاپ رو. با گروهی از همدوره‌هاش رفت آمریکا برای دوره UPT توی پایگاه لکلند آمریکا. تئوری‌های فشرده رو پشت سر گذاشت و توی لافین تگزاس پروازها رو با نمرات عالی تموم کرد و وینگ خلبانیش رو دریافت کرد. با برگشت به ایران به عنوان ستوان دوم مستقیم رفت پایگاه شکاری دسفول و آموزش F5A و B رو توی گردان 21 گذروند. بعد از دوره تاکتیکی به گردان 22 شکاری منتقل شد و با پروازهای تاکتیکی سریع رسید به لیدر 4 و بعدم لیدر 3. و توی همین دوران بود که به گفته خودشون قشنگترین اتفاق زندگیشون براشون افتاد: ازدواج. سال 1353 با همسرشون خانوم میثاق آشنا شدند و با یک خانوم صبور و باهوش ازدواج کردند. بعد از اون با هم رفتن به دسفول و زندگی مشترکشون رو با عشق شروع کردن. حاصل این زندگی 3 پسر نازنین و تحصیل کرده شد: شروین، سمین و حسین. بعد از ازدواج با شور و اشتیاق فراوان به پرواز و خدمت به میهن ادامه دادن. همزمان که به لیدر 3 رسیده بود دعوت شد به تیم آکروجت طلایی ایران. اما سال 1353 همزمان با تولد اولین پسرشون این فرصت رو رد کرد تا کنار خانواده باشه. انتخابی که نشون دهنده قلب بزرگشون بود و خانواده دوست بودن ایشون. اما بعد از اون اوج گرفت توی آسمون وطن. سال 1353 به عنوان یکی از خلبانهای منتخب F-14 تامکت به پایگاه 8 شکاری اصفهان منتقل شد. اونجا زیر نظر استادان ایرانی و آمریکایی مثل جاویدنام عباس حزین، ایرج خرم، هاشم آل آقا و محمد فره‌آور پرواز رو با این غول آهنی شروع کرد. کنارش همکلاسی های بزرگی بودن مثل تیمسار جلیل زندی، محسن مهنتی، حسن هرندی، رضا نظام آبادی و
حسین فرخی دوره رو با موفقیت گذروند و یه تیم حرفه‌ای که هر کدومشون اسطوره‌ای شدن برای ایران زمین از اون دوره فارغ التحصیل شدن. در رابطه با آموزش من به جرئت میتونم بگم آموزش F14، حالا من از دیدگاه خلبانیشو دارم میگم تا بعد برسیم، آموزشی که در F14 ما دیدیم اون موقع اصلا تو دنیا نمونه نداشت، یعنی در خود آمریکا هم نبود، حتی سیستمی که ما در ایران داشتیم در آمریکا هنوز نبود. ما سلاید ما درس رو میخونیم میرفتیم میشستیم هر روز، حالا بخش پروازیشو دارم میگم، تو لابراتوار ویدیو رو میذاشتیم گوش میدادیم، توضیحات میداد، بلافاصله بعدم امتحان بود، باز دوباره دوباره امتحان بود، فردا دوباره امتحان بود، همینطوری دائم. یعنی آموزش ما بهش میگفتیم سلاید، این آموزش یکی از بهترین آموزش ها بود که الان داره لاکید مارتین هم بر همین مبنا داره کار میکنه و خدمت خیلی جاهای دیگه که بعد تو خود نیرو دریایی آمریکا هم آموزش را افتاد. این نحوه آموزش، این مال خلبانیش که ما اون چه که من یه نمونه بگم خدمت شما، آقای دان ایونز یکی از اولین تست پایلوت های گرومنه، همونی که هواپیما F14 رو خدا رحمت کنه شاه پرواز داد و بعد توضیح داد که همه فکر میکنن که شاه پرواز کرده با این هواپیما و صحبت های این چنینی هم میکنن که شاه بعد رفت نشست در کابین جلو، ایشون اومد بالا با یه خلبان دیگه توضیح دادن. آقای دان ایونز برای 4 روز یا 5 روز دعوت شده و اومده بود ایران اصفهان و خدمت شما عرض کنم که مهمان بود که هم از تهران اون سیستم خودشون بازدید کنه هم بیاد اصفهان. تو گردان که اومد ما اون موقع آموزشی بودیم، من یه سری سوالات کردم، ما یه مشکلی یه سری بحثا داشتیم با معلمه های آمریکاییمون و ایرانیمون که آقا مثلا رو هوا اگه پای رو بدی اینجوری میشه فلان میشه بسار میشه، از این صحبت هایی که بود. جوون بودیم دیگه، حالا سرمون کلمون به قرمه سبز میدن. من شروع کردم این بحثا رو با دان ایونز شروع کردن و بعد توضیح داد اینا. گفتش قانع شدی؟ گفتم نه، اگر شما موافق باشی ما یه راید با هم بریم بالا. برو اجازهش بگی بریم. ما اومدم رفتم خدمت نه فرمانده گردان اون از سرتونم درد میرم، خدا رحمت کنه، مرحوم ایرج خرم بودن، فرمانده گردان 81. من اومدم رفتم معاونت عملیات جناب دهنادی، خب از قبلم از F5 میشناختمشون فرماندم بود و گفتم که اون موقع جام سرهنگ بودن، سرهنگ 2 بودن، گفتم جام سرهنگ من با دان ایونز همچین صحبت هایی کردم، میخوام برم بالا باش، اگه اجازه بدین یه رات من با ایشون بپرم. خب برای چی؟ گفتم اینجوری شده این سوالات کردم اینا برای بچه ها این سوالات پیش اومده، ولی خب دیگه حالا شانس منو به موافقت کرد که با من بریم بالا که ایشون اجازه داد یه راید به قول معروف فری راید با رفتیم بالا. دان ایونز نشست کابین عقب من. اون چی که شما فکر کنی اول تو کتاب، خارج از کتاب ها، خارج از قواره، اون چی که این بشر بلد بود بالا به من گفت و این یه رای تبدیل شد به 2 راید. این راید دوم حالا اون بالا دید ما مثلا خیلی جوجه ایم و این چیزا، گفت یه رای دیگه هم ببرم روش کم کنم، ولی خیلی چیزا رو یاد داد که بعدن من اونهایی که در کتابم نبود تو گردان با بچه‌ها اینا رو شیر کردم همه. با ورود به سال 1357 در اوج تحولات انقلاب، جناب علی مازندرانی و همرزمای عزیزشون مثل شهید بابایی، تیمسار یدالله خلیلی، جلیل زندی، حسن مهنتی و بقیه دوستان حساسیت موقعیت پایگاه 8 رو حس کردند و شروع کردند یک تیم ضربت نیروی هوایی رو داخل پایگاه تأسیس کردند تا از خروج اسناد محرمانه و سرقت رفتن تجهیزات نیروی هوایی از پایگاه جلوگیری بکنند. یک اقدام جسورانه که نشون دهنده وفاداریشون به ایران زمین بود. کم کم سال 1359 رسید و جنگ واقعی شروع شد. جناب علی مازندرانی و مابقی قهرمان‌های میهن هر چیزی که یاد گرفته بودن رو توی میدون عمل به کار گرفتن و دینشون رو به این آب و خاک ادا کردند.
جونشون رو در طبق اخلاص گذاشتن و همون روزهای اول ضربه های سختی رو به دشمن وارد کردن. جناب علی مازندرانی اولین هواپیمای دشمن رو توی آسمون مهران 2 شهریور 1359 قبل از شروع رسمی جنگ با کابین عقبشون سرهنگ قاسم سلطانی شکار کردند. بعد هم در عملیات‌های برون مرزی با اسکورت بمب‌افکن‌های فانتوم ضربه‌های مهلکی رو به نیروی هوایی عراق وارد کردند. با شعله‌ور شدن آتش جنگ جناب علی مازندرانی و همرزماشون به حراست از آسمون ایران پرداختند و موفق شدند تعداد خیلی زیادی از هواپیماهای متجاوز عراقی رو شکار بکنن و مأموریت‌های اونها رو خنثی بکنن. اواخر سال 1359 فرمانده وقت نیروی هوایی جناب سرلشکر جواد فکوری متوجه شد که برادر کوچکتر ایشون یعنی جاویدنام راه وطن هادی علی مازندرانی یکی از معاونین داخل بنیاد شهیده. به همین خاطر به جناب علی مازندرانی ابلاغ شد که سریعتر برن ستاد نهاجا و در سرپرستی امور ایثارگران با سرهنگ عزیز بزرگنیا همکاری بکنن. اولش مخالفت میکنن چون عاشق پروازهای عملیاتی بودن و حفاظت از این آب و خاک، اما با توضیح وضعیت خانواده های پرسنل رزمنده و قول شهید فکوری برای اجازه پروازهای ماهانه قبول میکنن. بعد از این به مدت 15 سال خدمت به خانواده شهدا، اسرا، آزادگان و جانبازان نیروی هوایی رو بر عهده میگیرن. همزمان هر ماه 1 هفته یا 2 هفته به میل خودشون به پایگاه‌های اصفهان، شیراز، بوشهر یا امیدیه میرفتند برای مأموریت‌های جنگی. این روال تا پایان جنگ ادامه داشت. یکی از اقدامات مهم این تیمسار سرفراز توجه به وضعیت معیشتی خانواده‌های نظامیانی بود که اوایل انقلاب اعدام شده بودند و با تلاش‌های شبانه روزی و بیوقفشون تونستن حکم برقراری حقوق رو برای این خانواده‌ها بگیرن که بتونن معیشت زندگیشون رو فراهم بکنن. در طول جنگ همزمان با مسئولیت‌های سازمانی جناب علی مازندرانی به عنوان یکی از اعضای دائم کمیته حمایت از اسرا انتخاب میشن. این کمیته زیر نظر شورای عالی دفاع کار میکرد و مسئول مبادله اسرا با عراق بود. اونها وظیفه داشتن که آزادگان عزیز کشورمون رو به میهن برگردونن. کاری بزرگ که دل خیلی از مردم رو شاد کرد. بعدش هم به عنوان قائم مقام کمیته تفحص مفقودین ستاد فرماندهی منصوب شدن و سرنوشت گمشده ها رو اونجا تونستن در خیلی از مواقع روشن بکنن. بعد از شهادت شهید ستاری و بروز اختلاف نظرهایی با فرمانده جدید نهاجا و با توجه به اینکه بیمهری هایی رو نسبت به خانواده شهدا و این تیمسار سرفراز ایران زمین داشتن، جناب علی مازندرانی از سرپرستی امور ایثارگران کنار میکشند و باقی خدمتشون رو در کنار مرحوم جاویدنام تیمسار محمد دانشپور در معاونت اطلاعات نهاجا سپری میکنن و در سال 1378 با درجه سرهنگ تمامی بازنشسته میشن که حقیقتاً باید درجه ایشون حداقل سرتیپ تمام می بود و این شد پایان یک مسیر پر افتخار و فداکاری. ببینید من کف آب زیر 50 پا با این هواپیما 11.5 جی کشیدم، نه به قول معروف ساستین جی کشیدم ها. یعنی دستم 2 دستی پشت استیک بوده میکشیدم که به قول من موشک‌ها رو دیفیت کنم. 50 پایی کف آب چون مسترار هم کار نمیکرد و 11.5 جی کشیدم هواپیما. حالا چه بلایی هم سرش اومد، نه استالی کردم نه چیز. اما حالا برسیم به اون جایی که تیمسار عزیزمون اسمشون رو توی تاریخ نبردهای هوایی دنیا ثبت کردن، به بخش شکارهاشون، همون جایی که معلوم شد که تامکت دست چه خلبانی افتاده. بریم با هم دونه به دونه چند تاشون رو براتون مرور بکنم. البته یه نکته ای رو اینجا من میخوام به شما بگم که شاید هر کسی ندونه. به خاطر سهلنگاری دفتر یک نواختی نیروی هوایی خیلی از شکارهای هوایی ایشون ثبت نشده، اما
14 موردش موجوده که من اینجا برای شما دونه بدونه اونها رو مرور میکنم. از این 14 فروند جنگنده‌ای که منفجر شدن و توسط ایشون نابود شدن، 6 تاشون با موشک فینیکس از بین رفتن که من حالا مابقیرم برای شما اینجا مرور میکنم. در تاریخ 26 شهریور 1359 مطابق با 17 سپتامبر 1980 به اتفاق صدفان قاسم سلطانی 1 فروند، 3 مهر 1359 مطابق با 25 سپتامبر 1980 به اتفاق صدفان غلامرضا نجفی 2 فروند، 19 آذر 1359 مطابق با 11 نوامبر 1980 به اتفاق صدفان ابراهیم انصارین 2 فروند، 4 اردیبهشت 1360 مطابق با 24 آوریل 1981 به اتفاق صدفان فرخ نظر 1 فروند و 1 فروند هم با موشک سجیل یا همون هاک به اتفاق جناب ابراهیم انصاری که 1 فروند سوپر اتاندارد عراقی فرانسوی رو در 3 ماهه آخر 1365 برای اولین بار ایشون سرنگون کردن. اینجا میخوام بهتون بگم که ایشون اولین خلبانی هستن که از این موشک استفاده کردن و اون رو تست کردن و موفق شدن با همین موشک یک هواپیمای میراژ عراقی فرانسوی رو از بین ببرن. توی درگیری‌های پراکنده که منجر به استفاده از مسلسل هواپیما هم شده، 2 فروند رو نابود کردن. یکیش توی تاریخ 23 آبان 1359 به اتفاق صدفان یوسف احمدی بوده و اون یکی هم حوالی اهواز 1 فروند میگ 23 عراقی رو نابود کردن. ضمناً توی 2 نوبت جداگونه در اثر درگیری‌های هوایی در یک مرحله به همراه جناب جواد شکرایی‌فر توی کابین عقب 2 فروند هواپیمای میراژ رو توی درگیری‌های هوایی به تاریخ 4/1/1364 نابود کردند و اینها توی آب سقوط کردن و از بین رفتن. و 3 مورد دیگر رو هم که ویدیوش توی 2 قسمت قبلی من خدمتتون عرض کردم اونجا به اتفاق جناب صنعتکار 2 فروند میراژ و 1 فروند میگ 27 یا همون میگ 23 بهینه سازی شده رو ایشون باعث سقوطشون شدن توی آبهای نیلگون خلیج همیشه پارس. اما بخش مهم ماجرا فقط اینا نیستش. یه رکورد تاریخی هم وجود داره که کمتر دربارش حرف زده میشه، شاید به خاطر اینکه اجازه ثبت رسمی، اجازه دستور فرمانده براش وجود نداشته. اولین سوختگیری هوایی در شب در جهان توسط این خلبان سرفراز ایران زمین انجام شده، وقتی که حتی کشور سازنده هواپیما یعنی آمریکا هنوز این کار رو انجام نداده بود. یک خلبان ایرانی یعنی تیمسار فریدون علی مازندرانی این مرز و این خط قرمز رو شکست و ثابت کرد که فقط تکنیک مهم نیست، اراده و جسارت هم بخشی از پروازه. بریم صحبت‌های خودشون رو بشنویم. تو برگشت بودیم که رو گیلان غرب ما متوجه شدیم یه هواپیمای تانکری که دبل رول هست، یعنی هم میتونه به F-14 هم به F-4 بنزین بده، رو گیلان غرب داره پرواز میکنه.
بدون اینکه مجوز این کار رو داشته باشیم رفتیم و شروع کردیم بنزین گرفتن. البته نه به صورت اینکه بنزینی نیاز نداشتیم، چون در مسیر برگشت بودیم. تا اون شب البته از اون شبای تاریک هم بود، بنزین هم گرفتیم، برگشتیم پایگاه. برگشت پایگاه بود که فرمانده پایگاه خیلی از این بابت که خب ما هم پروازمون طول کشیده، هم چرا بدون مجوز این کار کردیم، یه مقدار ناراحت شدن و پرخاش هم کردن به ما که چرا این کار کردید. بعد بلافاصله گزارش هم دادن تهران، با فرماندهی وقت نیرو صحبت کردن که بعد از توضیحاتی که دادن فرماندهی نیرو دستور دارن با توجه به این کاری که انجام شده و مشکلی هم پیش نیامده از همین امشب کلیه بچه‌های F14 چک بشن برای بنزینگیری شب. اما سالها پرواز و نبردهای هوایی و فشارهای جی منفی آسیب‌هایی رو به ستون فقرات ایشون و گردن ایشون وارد کرده که امروز ایشون با عصا راه میره. اما اون لبخند، اون آرامش و اون جمله معروفی که همیشه میگه ارزشش رو داشت، همه چیز رو توضیح میده. من اینجا از طرف خودم و تمام مخاطب‌هایی که این ویدیو رو میبینن، جناب تیمسار فریدون علی مازندرانی، من از شما سپاسگزارم برای پروازهایی که رفتین، برای آسمونی که از این آب و خاک حفظ کردین، برای پرچمی که روی سینه‌تون بود و برای سالهایی که از عمرتون کم شد ولی از عزت این کشور نه. من بابت تمام اون روزا از شما سپاسگزارم و همچنین دست شما رو میبوسم، چون همیشه به این حقیر محبت داشتین و هر بار که من یک ویدیویی رو در خصوص دلاوری های شما تهیه کردم منت گذاشتید و اومدید برای ما یک پیام مهرانگیزی رو فرستادید. من واقعا بابت این موضوع به خودم افتخار میکنم. تیمسار عزیز، من از طرف خودم و تمام مخاطبین کانال برای شما آرزوی سلامتی، بهروزی و تندرستی رو دارم. امیدوارم که هر جای این کره خاکی که هستین با عزت زندگی بکنید. شما افتخار ملت ایران و مردم میهن پرست ایران هستید و ما قلباً شما رو دوست داریم. اینجا دلم میخواد که یادی از 2 تا از اسطوره‌های بلا منازع نیروی هوایی بکنم. میدونم که تیمسار هم خوشحال میشن. جاوید نام تیمسار جلیل زندی، اسطوره بلا منازع تامکت، و جاوید نام تیمسار محمود اسکندری، اسطوره بلا منازع فانتوم. روحشان شاد و نامشان در دل تاریخ ایران زمین تا به ابد جاودان. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین تیمسار و همچنین شما مخاطبین عزیزمون، و امیدوارم که من تونسته باشم نظرتون رو با این ویدیو جلب بکنم. اینجا زاغ مدیاس و من هم خاک پای شما جلال هستم.